به نام خدا. سلام. جلسه دوم ریاضی عمومی یک، ریاضی کاربردی در خدمت شما هستیم. خب در ادامه جلسه قبلی ما در جلسه قبلی مجموعه ها رو معرفی کردیم، اجتماع، اشتراک، تفاضل رو معرفی کردیم. میخوایم در این جلسه ادامه مجموعه ها رو داشته باشیم. متمم یک مجموعه اعداد رو بررسی بکنیم و مقدمات رو برای معرفی تابع آماده بکنیم. خب اما اولین چیزی که در این جلسه باید یاد بگیریم مجموعه مرجع هست. مجموعه مرجع تعریف خیلی کلی میشه براش گفت. همواره میتوان هر مجموعه ای را زیر مجموعه ای از یک مجموعه ثابت، مجموعه ثابت منظور این که یه مجموعه ای که همه اعضای زیر مجموعه ها رو داره و کامل هست در نظر گرفت. این مجموعه رو بهش میگه مجموعه مرجع. به این مجموعه به این مجموعه که مجموعه کامل هست مجموعه مرجع میگوید و با نماد یو بزرگ یا ام بزرگ، این با اون نماد اشتباه نشه، نشان میدهند. بنابراین از این به بعد ما بخوایم نمودار ون رو برای مجموعه مرجع رسم بکنیم یه مستطیل بزرگ رسم بکنیم. بالاش هم یا می‌نویسیم ام یا می‌نویسیم یو. منظور چیه؟ منظور اینه که این مجموعه مستطیل مجموعه مرجع هست، بقیه زیر مجموعه هاشو با دایره یا بیضی نمایش میدیم. خب فرض کنیم که یه مجموعه مرجع داریم. مجموعه آ از مجموعه مرجع ام را در نظر میگیریم. متمم مجموعه آ مجموعه است که اعضای آن به آ تعلق ندارند. تعلق ندارند و آن را با نماد آپریم یا آسی نمایش میدن. معمولا ما با همون آپریم نمایش میدیم برای اینکه بتونیم مشخص بکنیم مجموعه متمم رو. پس مجموعه متمم اگه بخوام به نماد ریاضی نمایش بدیم این نماد ریاضی است. می‌نویسیم x هایی که عضو مجموعه مرجع هستند ولی عضو مجموعه آ نیستند. این هم میشه مجموعه
حالا که شما جلسه قبلی تفاضل رو خوندید میشه این: از مجموعه مرجع آ رو در بیاریم. از مجموعه مرجع آ رو در هر چی موند میشه آ پریم. یعنی اگه بخوایم به صورت نمودار ون هم نشون بدیم این شکلی میشه. حالا بذارید از این چیزایی که اینجا هست استفاده بکنم. این مثلا باشه مجموعه مرجع اگر بتونم این رو رسم بکنم حالا دومی نیازی نیست. ببینید تو این مجموعه آ باشه، این مجموعه ام باشه. مجموعه آ پریم میشه کجا؟ مجموعه آ پریم میشه این بیرون. هر چیزی که تو این بیرون باشه میشه آ پریم. حالا من عددی هم میگم شما متوجه میشید. هر چیزی که این بیرون باشه میشه آ پریم. به راحتی میشه این رو مشخص کرد. خب کاربرد اینا بیشتر توی مباحث آمار و احتمال، البته یکی از کاربرداش تو مباحث آمار و احتمال هست که بهتره یاد بگیریم و این رو به همین صورت نذاریم که بمونه. خب بریم یه مثال ببینیم. به عنوان مثال صفحه 6 کتاب. فرض کنیم یو یا ام باشه. یو استفاده نمی کنم به خاطر اینکه با نماد اتحاد این اشتباه گرفته نشه. 1 و 2 و 3 تا 10 و مجموعه آ باشه و مجموعه آ 3 5 6 8. مجموعه آ پریم چی میشه؟ یا چی؟ متمم مجموعه آ چی میشه؟ خب متمم مجموعه آ رو همونطور که گفتم یعنی بایستی آ رو از توی ام بکشید بیرون. یعنی هر چی که توی این شکلی میتونید به صورت جبری اگه بخواید حل بکنید این شکلی میتونید 1 و 2 و 3 و حالا من همشو می نویسم. 9 و اینم 10 منهای آم که 3 5 6 8. 3 5 6 8. خب آ رو از توی ام کشیدن بیرون، من دارم فارسی میگم، یعنی این آ تو آ هست، اینم هست. تفاضل تعریفش چی بود؟ تفاضل تعریفش این بود که اعضایی که تو ام باشند ولی تو آ نباشند. کلا خودمونه بگیم یعنی آ رو باید از تو ام بکشیم بیرون. این شکلی اعضایی که یعنی این 3 هم تو ام هست هم تو آ هست. 5 هم تو ام هست هم تو آ هست. 6 هم تو ام هست هم تو آ هست. 8 هم تو ام هست هم تو آ هست. بنابراین جوابش میشه 1 و 2 و 4 و هرچی تو این اولیه میمونه رو مینویسم. 4 و 7 و 9 و 10. این شد آ پریم. حالا نمودار ونش رو رسم بکنیم. ببینید نمودار ون کار رو آسان تر میکنه. این فرض کنیم که نمودار این ام باشه. این هم که اینجا هست فرض کنیم که مجموعه آ باشه. نگاه کنید. حالا بذارید این مجموعه آ رو یکم وسط تر بکشم چون فکر نکنید که فقط این گوشه میتونه قرار بگیره. فرقی نمیکنه.
مجموعه مرجع هست، این هم مجموعه آ هست. مجموعه آ توش 3 5 6 8 قرار میگیره. مجموعه مرجع هم بقیه اعضایی که تو آن نیستن اینا میشن آپریم. اینا که دارن با قرمز می نویسم اینا میشن آپریم. 1 و 2 3 4 5 و 6 7 8 این 9 این 10 اینا شدن آپریم. این مجموعه هم آ هست، یعنی من آ رو از اینجا این آ رو بکشم بیرون آپریم به دست میاد. از مجموعه ام فقط آپرینش باقی میمونه. بنابراین خیلی آسون شما میتونید اینا رو انجام بدید. این به صورت حالا به صورت حل مسئله و صورت جبری هست. اینم به صورت نموداری، نمودار ون به این صورت برای شما مشخص شد. خب حالا اگه از شما اگه مثلا مجموعه به عنوان تمرین، مثلا تمرین خیلی آسون، اگر این مجموعه اعداد طبیعی باشد، حتما میدونید دیگه، و ای مجموعه اعداد زوج طبیعی باشد، در این صورت ای پریم چی میشه؟ خیلی آسونه و شما میتونید اون رو حل بکنید. با توجه به این نکاتی که من اینجا گفتم، حالا میتونیم ما یه نکته بگیم. نکته: اگر از شما پرسیدن که مجموعه تهی متممش چی میشه، یعنی از مجموعه مرجع تهی رو بردارین، یعنی از مجموعه مرجع هیچی بر ندارید، درسته دیگه؟ پس این میشه خود ام. اگر به شما گفتن ام پریم چی میشه؟ ام پریم یعنی مکمل مجموعه ام چی میشه؟ یعنی از مجموعه مرجع کل مجموعه مرجع رو بردارید، میشه چی؟ توی دیگه چیزی نمیمونه، میشه توهی. نکته بعدی اینه که از یه مجموعه متمم گرفتید، از متممش متمم بگیرید، میرسید به مجموعه آ. اینجا نگاه کنید، متمم مجموعه آ شد این قرمزا. متمم این قرمزا چی میشه؟ دوباره میشه چی؟ مجموعه. یعنی اونایی که تو ام هستن و تو آپریم نیستن. فقط 3 5 6 8 تو ام هست ولی تو آپریم نیست. این میشه متمم متمم. و نکته آخری که من اینجا بگم اینه که اگر مجموعه آ با مجموعه B مساوی بود، اون موقع متممشون هم با هم دیگه مساوی هست. اصلا من مجموعه مساوی رو هنوز تعریف نکردم. الان بگم به شما مجموعه یا تساوی دو مجموعه، تساوی دو مجموعه. تساوی دو مجموعه به چه شکلی هست؟ مجموعه آ را با B مساوی میگوییم. مجموعه آ را مساوی مجموعه B میگوییم هرگاه هر دو مجموعه دارای اعضای یکسان باشند. اعضای یکسان باشند. مثال الان این دو تا مجموعه که من می نویسم با هم دیگه مساوی هستند. مجموعه 2 4
منفی 3 مساوی است با مجموعه 4 دوم منفی رادیکال 9 و 12 سوم. چرا؟ چون 4 تقسیم بر 2 میشه 2، 12 تقسیم بر 3 میشه 4 و رادیکال 9 میشه 3 منفی 3. مثال هایی در صفحه 8 و 9 وجود داره. اون مثال ها خیلی آسونه، ببینید اگر مشکلی بود از من بپرسید. خب بریم سراغ عدد اصلی. من اینجا نوشتم عدد اصلی یک مجموعه متناهی. خب مجموعه، اولا بگم مجموعه متناهی چیه؟ مجموعه هستش که بشه اونا رو به صورت تعداد اعضاشو بشه به صورت یک عدد طبیعی بیان کرد. مثلا بتونیم بگیم که این مجموعه 5 تا عضو داره، ولی مثلا بعضی از مثلا مجموعه ها رو نمیشه به صورت عدد متناهی نوشت. مثلا بگیم چند تا عدد صحیح داریم، خب نمیشه گفت. عدد اصلی چیه؟ تعریف عدد اصلی: به تعداد به تعداد اعضای یک مجموعه متناهی عدد اصلی آن مجموعه میگویند. عدد اصلی آن مجموعه میگویند. خب اگر یادتون باشه، اگر آ یک مجموعه باشد، ما جلسه قبلی میگفتیم تعداد اعضای مجموعه آ رو با n آ نشون میدیم. الان هم همینه. اینم میشه چی؟ تعداد اعضای مجموعه آ یا همون عدد اصلی آ. به عنوان مثال آ A B C عدد اصلیش چنده؟ شما سریع می نویسید n آ مساوی است با 3. همینجا به شما بگن که تعداد زیر مجموعه های از جلسه قبلی آ چند تاست؟ شما میشمارید. جلسه قبلی من گفتم به شما فرمول 2 به توان n. شما میشمارید 1 2 3، همینه که اینجاست. بعد می نویسید 2 به توان 3. این 2 همیشه مال فرمول هست، یعنی در اصل این شکلیه، 2 به توان n. این n همینه، یعنی هرچی عدد اصلی بود باید اینجا بذاریم. میشه 2 به توان 3 میشه چند؟ میشه 8. بعد به شما بگن که مجموعه توانی یه آ رو بنویسید. شما اولا میگید که عدد اصلی مجموعه توانی آ همینجور که اینجا به دست اومده 8 است. یعنی این مجموعه 8 زیر مجموعه داره. بخوایم بنویسیم این شکلی مینویسیم: اول هیچ عضوی ها. هیچ عضوی ها یعنی همین چی؟ تویی. بعد تک عضوی ها، یعنی همه اینا رو تکی تکی مینویسیم. فکر کنم مثالشو جلسه قبلی حل کردم، ولی خب برای یادآوری اینا رو دارم میگم یادآوری بشه از جلسه قبلی. بعد دو عضوی ها، یکی آبی میشه دو عضوی، یکی هم آسی میشه دو عضوی. دیگه من سی آ مثلا اینجا این دوتا رو عوض بکنم هیچ تغییری تو مجموعه انجام نمیشه دیگه. خب یه دونه دیگه هم دوتایی داریم. ببینید آ و بی، آ و سی رو نوشتم، بی و سی.
این دوتایی ها تموم شد. حالا بریم ستایی ها رو بنویسیم. ستایی ها میشه A B C دیگه. A B C یعنی همین A. بنابراین پی A مساوی میشه با پی آ، یعنی چی؟ مجموعه توانی آ مساوی میشه با این چند تا زیر مجموعه. چند تا؟ 8 تا. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. عدد اصلی. خب عدد اصلی آ به این شکل نشون میده، عدد اصلی پی آ به این شکل. اما حالا ما میخوایم بدونیم که عدد اصلی اجتماع چجوری حساب میشه. به عنوان نکته میخوام ببینم که اجتماع عدد اصلیش، یعنی تعداد اعضای آ اجتماعی با بی چند است. میشه ثابت کرد که اجتماع اینا به این شکل: کل اعضای آ رو بشمارید، کل اعضای بی رو هم بشمارید، با هم دیگه جمع کنید. چون یه سری رو 2 بار شمردید، چون آبی ممکنه اشتراک داشته باشه دیگه، باید یه بار اشتراک رو از اینا کم بکنید. یا کنید این اگه مجموعه مرجع باشه، این هم اگه مجموعه آ باشه و این هم مجموعه بی باشه، اینجا میشه آ اشتراک با بی دیگه. درسته؟ کلش رو بشمارید، یه بار اینجا رو شمردید، کل بی رو هم بشمارید، دوباره اینجا رو هم شمردید. پس برای اینکه آ اجتماعی با بی واقعا مشخص بشه، یه بار باید از اشتراک، یه بار باید این اشتراک رو کم بکنید دیگه، چون 2 بار این اشتراک رو شمردید. خب این به این صورت. حالا یه مثال از اینجا ببینیم. یه مثال ببینیم. میگه در یک کلاس 25 نفری 15 نفر فوتبال و 10 نفر بسکتبال بازی می کنند. این مثال داخل کتاب. اگر 5 نفر از دانش آموزان عضو هیچ کدام از تیم های فوتبال و بسکتبال نباشند، چند نفر عضو هر دو تیم، یعنی هم فوتبال بازی میکنن هم بسکتبال. من جلسه قبلی گفتم شما چجوری توجه بشید. اولا اینجا ما فوتبال رو، تعداد اعضای فوتبال رو F میگیریم، تعداد اعضای بسکتبال رو B میگیریم. 5 نفر عضو، نه عضو مثلا دیگه، نه عضو F نه عضو B. یعنی اگه F باشه این اگه B باشه، 5 نفر اصلا جزء اجتماع ما به حساب نمیاد. بنابراین من اگه بخوام اینو حل بکنم، اول میام تعداد، حالا قبل از اینکه حل بکنم ما مسئله رو تشریح بکنیم. 5 نفر از اونها هیچ کدوم از اینها نیستن، چند نفر عضو هر دو تیم هستن. این هر دو وقتی میاد، شما یاد چی میافتید؟
یاد اشتراک. ما میخوایم ببینیم که n f اشتراک با b چجوری میشه. خب فرمولی که ما اصلی به این شکل داریم. فرمول ما این شکلیه: n a اجتماع با b مساوی است با، بذارید n همین نمادگذاریایی که انجام دادیم ما بنویسیم. تعداد اعضای فوتبال یا بسکتبال مساوی با تعداد اعضای فوتبال به اضافه تعداد اعضای بسکتبال منهای تعداد اعضایی که هم فوتبال بازی میکنند هم بسکتبال. خب 5 نفر عضو هیچ کدوم از این تیم‌ها نیستن، یعنی NF اجتماع با B از این 25 نفری که تو مجموعه M ما هستن 5 نفرشون اصلا بیرونه این دوتا فوتبال و بسکتبال هستن. پس میشه 25 منهای 5 میشه 20. پس این میشه 20. NF ما 15 هست، NB ما 10 هست و من اینو میخوام به دست بیارم. چند نفر عضو هر دو تیم هستن، یعنی من میخوام این اشتراک رو به دست بیارم. خب شد یه معادله خیلی ساده. 15 به اضافه 10 میشه 25 منهای x و از اینجا x به دست میاد، x رو میبریم اون ور، 20 رو میبریم این ور، 25 منهای 20 مساوی با 5. پس 5 نفر هم فوتبال بازی میکنن و هم بسکتبال. بحث بعدی ما مجموعه های جدا از همه. تعریف میگیم اگر دو مجموعه هیچ عضو مشترکی نداشته باشند آن دو مجموعه را مجموعه های جدا از هم میگویند. به عنوان مثال ما میتونیم این شکلی داشته باشیم: اگر m باشه مثلا 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6، این باشه اعداد زوج 2 و 4 و 6 و او باشه اعداد فرد میشه 1 و 2 3 و 5. اون موقع ای اشتراکش با او برابر است با توهی، یعنی این دوتا هیچ عضو مشترکی ندارن و دوتا مجموعه جدا از هم هستن. میشه به صورت نمودار ون هم نشون بدیم. این باشه مثلا مجموعه مرجع، این باشه مجموعه A، مجموعه E، این باشه مجموعه O. این M باشه، این E باشه، اینم O باشه. 2 4 6 1 3 5 به این شکل دو مجموعه جدا از هم هستن. یه اشتراکی هم ندارن. اگه اشتراک داشت اونجا بایستی به هم دیگه تلاقی می داشتند. اما مهمترین بحثی که اینجا میخواد الان مطرح بشه
مجموعه های عددی هستن. ببینید این مجموعه عددی رو سعی کنید یاد بگیرید، به ذهنتون بسپارید. من جلسه قبلی لیست کردم اعداد طبیعی، اعداد حسابی، اعداد صحیح، اعداد گویا، اعداد گنگ و اعداد حقیقی رو من جلسه قبلی گفتم. یه نگاه به جلسه قبلی بندازید و ببینید که اعداد طبیعی زیر مجموعه اعداد حسابی هستند، اعداد حسابی زیر مجموعه اعداد صحیح هستند، اعداد صحیح زیر مجموعه اعداد گویا هستند و اعداد گویا هم زیر مجموعه اعداد حقیقی. اعداد حقیقی هم که متشکل از اعداد گویا و گنگ، کیو پریم یا کیو سی بهش میگیم. خب یه مجموعه دیگه هم داریم به نام مجموعه اعداد مختلط که اون رو بعدها با هم دیگه بررسی میکنیم. من فعلا فقط اسمشو داشته باشید تا بعدا اون رو بررسی بکنیم. بازه یا فاصله. ببینید تا الان مجموعه هایی که ما داشتیم گسسته بودند، این شکلی 1 3 5 2 4 6 گسسته بودند. ما میخوایم یک سری مجموعه هایی داشته باشیم که در فضای آر باشن. فضای آر که میگیم محور مجموعه اعداد حقیقی. مجموعه اعداد حقیقی یعنی هر عددی که به ذهن شما برسه توی مجموعه اعداد حقیقی وجود داره. بنابراین شما اگه بخواین آر رو به صورت مجموعه‌ای نشون بدید، میاد شما چیکار میکنید؟ میگید این خطی که من رسم میکنم این آره. هر نقطه از این محور یک عدد رو نشون میده. این سمتی که فلش داره مثبته، این سمتی که فلش نداره منفیه. حالا اگه من بخوام یه زیر مجموعه از آر رو نشون بدم، دیگه چیکار میکنم؟ به صورت بازه یا فاصله اونا رو نشون میدم. مثلا بازه، مثلا عددی بگم، بازه 2 تا 3 بسته، میگم بازه بسته 2 تا 3 با مجموعه 2 و 3 چه فرقی داره؟ اولا این مجموعه همونجور که گفتم دو تا عضو داره، یعنی اگه اسمشو بذارم آ، عدد اصلی آ یا تعداد اعضای آ 2 تاست. اما اینجا چی؟ اینجا آیا من میتونم بگم که 2 تا عضو داره؟ میگیم نه. علاوه بر اینکه 2 و 3 عضو این مجموعه هست، 2 و نیم هم هست. مثلا رادیکال 6 هم هست. رادیکال 6 میشه، آره دیگه، رادیکال 6 هم هست، رادیکال 7 هم هست، 12 چهارم هم هست. یا مثلا همه عددهایی که بین 2 تا 3 قرار دارن. بنابراین من این اگه بخوام نشون بدم، میگم همه عددهایی از R که اون عددها، شما x عدد بخونید، بین 2 تا 3 قرار میگیرن. اینجا من اگه بخوام اینو نشون بدم، نگاه کنید فرقش با اون چیه. بذارید من اینو پاک کنم. فرقش با بالایی چجوری میشه؟ میگیم که همه عددهایی از n که اون عددها بین 2 و 3 قرار میگیره. پس فرقش رو دیدید. من الان نماد ریاضی این رو نوشتم، این همیشه آره، ولی خب این به تناسب اگه منفی باشه اینجا میتونیم زد هم بذاریم، اینجا میتونیم n بذاریم، میتونیم z بذاریم،
و W هم حتی میشه گذاشت، ولی برای بازها حتما باید از R استفاده بکنیم. بنابراین تو سوالاتی که میاد دقت بکنید اینجا R نوشته یا N نوشته، اینها رو دقت بکنید. اما سوالی که حالا پیش میاد اینه که ما چند تا بازه داریم، چند نوع بازه داریم. انواع بازه ها رو ما میخوایم اینجا بگیم. یه سری بازه داریم بهشون میگم بازه های باز. این شکلی میگیم بازه یه عددی مثل A و یه عددی مثل B. اینا رو بخوایم به صورت مجموعه ریاضی نشون بدیم میگیم اعدادی از X، همیشه عدد بخونید یا اعداد بخونید، اعدادی از مجموعه اعداد حقیقی به شرطی که اون عددها بین A تا B باشن. دقتم بکنید اینجا وقتی پرانتزه، اینجا زیرش هیچ خطی نداره به عنوان مساوی. دقت بکنید. یه سری بازه باز داریم این شکلی هست. یه سری بازه باز این شکلی هست که آ شروع میشه تا مثبت بی نهایت. می نویسیم ایکسای اعداد حقیقی که اون عددها از آ بیشترن دیگه، سمت راست آ از آ بیشترن دیگه. این کمتر از بی نهایت من نمی‌نویسم. درسته؟ کمتر از بی نهایت رو نمی‌نویسم. بعضی اوقات هم میان به جای اینکه اینو این شکلی بنویسن، بعضی اوقات به جای اینکه اینو بیان این شکلی بنویسن، اینجوری می‌نویسن ایکسای بزرگتر از آ. فرقی نمیکنه. یه سری مجموعه باز این شکلی داریم از منفی بی نهایت تا بی. میگیم ایکسای عضو اعداد حقیقی، عددهای حقیقی که اون عددهای حقیقی از بی کمتر، از سمت چپ کمتر میشه دیگه، از بی کمترن. ایکسای کمتر از بی دیگه، الان بیشتر از منفی بی نهایت دیگه اینجا نمی‌نویسم. طبق این یا کنید. خب اینا رو میشه روی محور نشون داد این شکلی. یه محور رسم میکنیم اینجا صفر به طور فرضی، مثلا آ اینجا باشه، فرضی هستا، بی مثلا اینجا باشه، ممکنه آبی هر دوتا یه طرف باشه. چون اینجا پرانتزه یا مساوی نداره، این میشه تو خالی. این دوتا دایره تو خالی رو به هم دیگه وصل میکنیم، این میشه بازه آ تا بی. این یکی چی؟ عین همون قبلیه. این مثلا صفر باشه، این مثلا آ باشه. چون پرانتز داره اینجا تو خالیه، به سمت مثبت بی‌نهایت هم میره، به سمت مثبت ها میره. اون سمتش دایره تو خالی تو پر نداریم، بازه، چون به سمت بی‌نهایت میره باید همینجوری باز نوشته بشه. این یکی چی؟ دوباره محور رسم میکنیم، مثلا اینجا باشه بی، حالا مهم نیست صفر کجا باشه، مثلا اینجا باشه. بازم چون پرانتز داریم برای بی، اینجا تو خالیه، به سمت منفی بی‌نهایت باید بریم. این ستایی که من نوشتم بهشون میگن مجموعه های باز.
بهشون میگن بازه های باز یا فاصله های. یه بازه بسته هم داریم. میگیم تمام اعداد حقیقی که بین بسته A و بسته B قرار میگیره. اینجا دقت بکنید، اینجا براکت داریم، اینا مساوی میاد باشون و اگر بخوایم اینا رو رسم بکنیم این شکلی میشن. این A باشه، این B میشه دایره توپر. دایره توپر. خب به همین ترتیب ما میتونیم بازه های نیم باز داشته باشیم. مثلا اینجوری بسته A باز B، اینا چجوری می نویسن؟ x های عضو R که x بین بسته A و باز B هست. بخوایم اینو رسم کنیم این میشه تو پر، این میشه تو خالی. برعکس بشه، اینجا با اگه پرانتز باشه اینجا براکت باشه، جای این دوتا عوض میشه، این میشه تو خالی، این میشه تو پر. اگه بی نهایت باشه چی؟ به این میگن بازه بسته. اینا هم که دارم می‌نویسم بازه های نیم باز بهشون میگن. مثلا بسته A باشه و مثبت بی نهایت. همیشه بی نهایت پرانتز داره، اینو دقت بکن. همیشه بی نهایت چه مثبت چه منفی با پرانتز میاد. x های عضو R به شرطی که x از A بزرگتره. دیگه این قسمت بی نهایتش رو نمی نویسن. یا اگه منفی بی نهایت داشتیم منفی بی نهایتش رو نمی‌نویسم، این طرف بی رو می نویسم. نمودارشون n این دوتا میشه، فقط اینا باید تو پر باشه. به عنوان یه مثال ببینیم. اگه به شما بگم بازه مجموعه های زیر رو به صورت فاصله یا بازه بیان بکنید، x های عضو R به شرطی که x بین 2 تا 3 باشه. دارم مثال های صفحه 13 رو میکنم. خب میدونید دیگه جواب چی میشه؟ جواب این میشه پرانتز 2 براکت 3 باز 2 بسته 3. رسمش کنیم. اینجا 0، اینجا مثلا 2، اینجا مثلا 3. باز بایستی تو خالی باشه، بسته باید تو پر باشه. این بازه میشه، یعنی تمام عددهای بین 2 و 3 جزء این مجموعه به حساب میاد.
یا یه مثال دیگر بکنیم. اینجا می نویسم مجموعه B باشه x های عضو R به شرطی که x ها بزرگتر مساوی با مثلا -3 باشه. بخوام اینو بازه‌ای بنویسیم، میشه عددهای بزرگتر از -3. عددهای بزرگتر از -3 کجای -3 میافتن؟ سمت راست -3 دیگه. پس میشه براکت -3 و به سمت راست میریم دیگه، مثبت بی نهایت که همیشه پرانتز داره. رو محورم بخوایم نشون بدیم این 0 باشه، این -3 -3 تو پره، عددهای بزرگتر از -3 این بر میفته یا این بر میفته سمت راست. بی نهایت داریم دیگه، تهش رو نمیبندیم. پس اینم من دوباره تاکید بکنم، شما وقتی میخواید بخونید x رو همیشه عدد بخونید. عددهای بزرگتر از، چون این سمتش این بره دیگه، عددهای بزرگتر از -3. عددهای بزرگتر از -3 همیشه سمت راست میافتن. به این شکل هم شما میتونید اینها رو حفظ بکنید. خب این بحث بازه ها رو ما اینجا تمام میکنیم. شما میتونید همین رو داخل کتاب هم ببینید، صفحات 12 و 13 صفحاتش هم بنویسم. و آخرین بحث مجموعه ها، حاصل ضرب دکارتی مجموعه ها. ما برای اینکه حاصل ضرب دکارتی مجموعه ها رو معرفی بکنیم یه مفهومی داریم به نام زوج مرتب. زوج مرتب ها از اسمشون معلومه، زوج به خاطر اینکه دوتایی هستن، مرتب هم به خاطر اینکه جای دوتا مؤلفه‌شون عوض بشه بهشون میگن مرتب. زوج مرتب ها رو معمولا این شکلی نمایش میده. به اینا میگن، ببینید اصلا دیگه بحث بازه ها رو بذارید کنار، اصلا این نماد با اون بازه آ تا بی اینا اصلا فرق داره، اصلا یه چیز دیگه است. حالا من مثال میگم. بحث زوج مرتب نمادش همیشه پرانتزه بین آ تا بی. پس بحث بازه ها رو بذارید کنار، تموم شد بازه ها. زوج مرتب، زوج گفتم به خاطر اینکه دوتاییه، مرتب بودنم به خاطر اینکه اگه جای آ و بی عوض بشه داستان فرق میکنه. یعنی زوج مرتب آ و بی با بی و آ با همدیگه مساوی نیست. خب مثلا چجوری؟ این یه زوج مرتب، این دیگه من نوشتم 7 و آ، یه زوج مرتب. به این چیزی که سمت چپ قرار میگیره میگن مؤلفه اول. به اینی هم که سمت راست قرار میگیره میگن مؤلفه دوم.
پس 7 مؤلفه اوله، آ مؤلفه دوم. به عنوان نکته هم میتونید دو زوج مرتب مساوی رو هم میتونید به این شکل داشته باشید که زوج مرتب آبی با زوج مرتب سی و دی فقط وقتی با هم مساوی که این مؤلفه اول با مؤلفه اول مساوی باشه و مؤلفه دوم با مؤلفه دوم. به عنوان مثال زوج مرتب 2 و 5 دوم با زوج مرتب 4 دوم و مثلا این شکلی باز زوج مرتب رادیکال 4 و 2.5 مساویه. چرا؟ چون 2 میشه رادیکال 4 میشه 2، 5 دوم هم یعنی چی؟ این 2.5 دیگه. اما 2 و 5 دوم با 2.5 رادیکال 4 مساوی نیست، چون جای مؤلفه ها عوض شده. این به این شکل به اینا میگن زوج مرتب که یه همچین خاصیت هایی هم ما اینجا براشون داریم. اما حاصل ضرب دکارتی چیه؟ به عنوان تعریف دو مجموعه صفحه 13 کتاب، دو مجموعه A و B را در نظر میگیریم. مجموعه تمام زوج مرتب هایی مثل x و y که در آن x عضو A و y عضو B باشد را حاصل ضرب دکارتی مجموعه های A و B می نامند و با نماد A ضرب در B A ضرب در B نمایش می دهند. بخوام به صورت نماد ریاضی نشون بدیم میگیم A ضرب در B میشه چی؟ میگیم x و y هایی که x عضو A باشه و y عضو B باشه. اینو بهش میگن حاصل ضرب دکارت. همونطور که گفتم به x میگم مؤلفه اول یا مختص اول، به y میگم مؤلفه دوم یا مختص دوم. بیشتر شبیه بردار و میخواستیم نقطه یا بردار رو روی دستگاه مختصات نشون بدیم. پس این الان نمادش با نماد بازه هایی که من چند لحظه پیش گفتم فرق میکنه. این رو دقت بکنید. ما داریم از حاصل ضرب دکارتی مجموعه ها داریم پایه های تعریف تابع رو میسازیم. به عنوان یه مثال اگر A باشه A و B و C و B باشه 1 و 2، میخوام ببینم که A ضرب در B چی میشه. خب توی زوج مرتب اول بایستی اعضای A رو بنویسیم. این شکل میشه A و 1. A رو از A انتخاب کردم، 1 رو از B انتخاب کردم. A و 2. حالا دوباره B رو از A انتخاب میکنم، 1 رو از B. B و 1، B و 2
31 32. من اگر بخوام بی ضرب در آ رو بنویسم چجوری می نویسم؟ باید مؤلفه اول از بی انتخاب بکنم، یعنی 1. مؤلفه دوم رو از آ انتخاب بکنم، 1 و آ، 1 و بی، درسته، 1 و سی. این سمت چپی ها از بی هن، سمت راستی ها از آ. 2 و آ، 2 و بی و 2 و سی. بنابراین ببینید که آ و 1 با 1 و آ فرق داره. من نمیتونم نتیجه بگیرم که آ ضرب در بی با بی ضرب در آ مساوی هست. نمیشه این نتیجه رو در حالت کلی گرفت. میبینید دیگه اعضاشون فرق میکنن، مثلا آ 1 با 1 آ فرق میکنه. همین یه دونه باعث میشه اصلا کلا آ ضرب در بی با بی ضرب در آ مساوی نباشه. بنابراین حاصل ضرب دکارتی دو مجموعه رو ما به این شکل میتونیم تعریف بکنیم. البته میشه این رو هم رسمش کرد. مثلا آی ضرب در بی رو میشه به این شکل رسم کرد. رسمش داخل کتابم هست. این رسم آی ضرب در بی هست. اینجا آ، اینجا بی. اعضای آ بی و سی هستن. اعضای بی 1 و 2 هستن. آ و 1 میشه اینجا. بی و آ و 2 میشه اینجا. بی و 1 میشه اینجا. بی و 2 میشه اینجا. سی و 1 میشه اینجا. سی و 2 میشه اینجا. این هم رسم تابع است. بنابراین بلافاصله رابطه رو میشه تعریف کرد. میگیم یک زیر مجموعه از حاصل ضرب دکارتی آی ضرب در بی را یک رابطه معمولا با این نماد نشون میدن. R از A به B مینامیم. یک رابطه از R به B مینامیم. پس اگه یه زیر مجموعه از این انتخاب بکنیم میشه رابطه از A. هر عضوی که توی این زیر مجموعه ها باشه رو، مجموعه R باشه رو این شکلی هم میشه نمایش داد. A رابطه داره با B. توی مثال قبلی اینه که من می‌نویسم یه رابطه هست. یک و آ، یک و بی، یک و سی. بسیار خوب. پس ما تونستیم رابطه رو بشناسیم، زوج مرتب ها رو شناختیم. حالا آماده شدیم برای تعریف تابع که در جلسه بعدی اونها رو خدمت شما میگیم. فکر میکنم همه نکات رو گفتم. باز هم اگر سوالی هست توی گروه بپرسید و من جواب شما رو اگر شد به صورت
صوتی یا اگرم نشد به همین صورت تصویری به شما جواب خواهم داد. موفق و مؤید باشید.